با سلام خدمت بینندگان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی نداشته باشید. با یک ویدیوی جدید دیگه در خدمت شما دوستان هستیم. چه خبر؟ الناز خانوم چیکار میکنی؟ بازی میکنی؟ الناز خانم بازی کردن و اسباب بازی هاشون هم جمع کردن. امیر کوچولو هم خوابه و مهناز خانم هم داخل آشپزخونه مشغول کارهاشون هستن. Renkuro. Baş. Lafı sil. Nerede sen Emir? دوستان من به خاطر یک سری مسائل نتونستم ویدیو ضبط کنم و به همین خاطر دیروز ویدیوی ضبط نکردیم. حالا بعدا راجع به این مسائل با شما دوستان حرف میزنم. من داخل کارو آفرین دختر قشنگم. ببوسی رو دفتره برش داخل سبدی، بذارش داخل سبد. آفرین این هم بذار بالا. آفرین بوسی رو بوس بده. چه بابا؟ تا خوبه. Nazik biraz bir anla. Ne o açar mı? Yazdım ama her şey fazla. Ama haber var mı? Nasıl mı? Mecbur koyuyor ana. Ne? Ne? Bu aslında. بابا اینا رو بهم بده آمده نیستونه جشن کردیم. مکان داری تو
نه چیخی وش عم زاشو عمري الناس مثل ما ها ناظم باش. دوستان عزیز، من به همراه الناز کوچولو ما هم به مغازه بریم و کمی آب معدنی بخریم و بعد هم به خونه برگردیم. الناز بریم؟ نه من سیلت بطاط مساماش که خبر برم دکون بریم آب معدنی بگیریم. برم تو بریم برم نه با نیشکم دم پایاتو بپوش. ماما خلافه هناز خانم خدا حافظ. پیش سوار بابا. درتم اوجه خدا ولش کن اصلاش نه. الناس خانم این دیکن سوسونی لما تبشوني أنا مكو بخير بده مسمو کن بگوشی کن به الناس کن من الناس کنیم سلام سن خوبی تبي سن دو بار کار داشت. أدي باكا بياتر قم ما تلو باسي خب دوستان من و الناس خانم اول بریم چند تا بسته آب معدنی بخریم چون آب معدنی هامون تموم شد. أدي خايف بستني كاشفني بستنی؟ ها عداشت سوست بستني كاشف باش. أدي خلا نمو خیلی اینه ها آب معدنی بسونی آب معدنی نو بالا ولا كلا بکل اعمال نعمة داري مثلا تناسید باش. باستي داري پاشتیل همون نرمه یکان پاستیل ها ها أدي بايوتنا أدي بابا درمونگاه يو این هم درمونگاهه بابا. دوستان من باید برم داخل مغازه ها ببینم آب معدنی دارن یا نه. الناس خانم هم همراه من اومدن تا داخل روستا یه چرخی بزنن حال هواشون عوض بشه. باید برم داخل این مغازه سوال بپرسم و بیام. أدي كنت وقت ستوري
دوستان عزیز، من یک بسته آب معدنی خریدم و مقداری هم خوراکی برای الناس و بعدم به خونه برمیگردیم. جونم بازش کنم باش. بزن یه گوشی چون فیلم علیه بود ها گیر معلوم بود اوه باید دست به طرف ما خیلی خود کن خدا بزن کنه یه چی برم یه چی نسیدم آفرین گرمیلسون دوستان، حالا که تا اینجا اومدیم و هوا هم هنوز تاریک نشده، با هم به طرف کوهستان میریم تا از خونه هایی که توسط دولت تخریب شده و برای شما دوستان ویدیویی ضبط کنم. یکی از بینندگان سوال پرسیده بود که چرا سوال پرسیده بود این که چرا عشایر بعد از این که دوباره خونه هاشون رو خراب میکنن میان و دوباره خونه میسازن. خواستم در جواب این موضوع بهتون بگم که زمین داخل روستا و داخل شهر خیلی گرون هستش و عشایری که داخل کوهستان هستن مجبورن که همونجا خونه درست کنن. حالا مجبورن که داخل کوهستان بمونن چون واقعا وضعیت مالی خوبی ندارن که بخوان به روستا یا شهر برن و چیز کاملا طبیعی هستش که دولت میاد و این خونه ها رو خراب میکنه چون داخل منابع ملی و یا زمین های کشاورزی هستن و ساخت و ساز در این جاها ممنوع هستش. الان همینجور که میبینید ما از روستا خارج شدیم و از این قسمت به بعد زمین ها کشاورزی حساب میشن و ساخت و ساز داخل این زمین ها ممنوع هستش. این چادرهای هم که میبینید اون پایین تر هستش، اینها عشایری هستن که اول تابستون به اینجا میان و یا کمی زودتر مثلا ماهای دوم بهار به اینجا میان و حدوداً 5 یا 6 ماه اینجا میمونن و بعد از گذشته این 6 ماه کوچ میکنن و به جایگاه اصلیشون میرن. این افرادی هم که به اینجا میان هیچ گونه ساخت و سازی انجام نمیدن و همه خونه ها چادر هستش، میتونن بعدا اونها رو کاملا جمع کنن و از اینجا برن، چون این عشایر عزیز در جریان هستن که ساخت و ساز اینجا کاملا ممنوع هستش و
و فقط این افراد به عنوان کوچ‌نشین حدوداً چند ماهی اینجا هستن و بعد از چند ماه از اینجا میرن و در جایگاه اصلیشون پاییز و زمستون رو سر میکنن. یکی از بینندگان هم یک حرف خیلی درستی زده بود و به نکته خیلی خوبی اشاره کرده بودن. گفته بودن که وقتی این خانه ها تخریب بشه، مسئله باقی مانده از این تخریب ها میتونه یک تهدید جدی برای طبیعت باشه و خودش باعث میشه که طبیعت خراب بشه. دولت باید یک دستوری بده که این مسائل رو داخل زمین‌های کشاورزی کاملا جمع آوری کنن و به یک محل دیگه ببرن تا مشکلی برای زمین کشاورزی و صاحب زمین پیش نیاد و بتونه داخل اون زمین محصولاتش رو بکاره و برداشت کنه. دوستان همینجور که مشاهده میکنید هنوز عشایر کوچ‌نشین داخل این دشت هستن. حدوداً چند روز دیگه باید اینجا رو ترک کنن و کوچ کنن و به خونه های اصلیشون برن، چون که واقعا هوا رو به سردی هستش و شبها اینجا سرمای خیلی شدیدی داره و نمیتونن اینجا بمونن. اینجا به خاطر اینکه یک دشت بزرگی هستش بادهای زیادی میوزه و اگر بخوان پاییز اینجا بمونن واقعا اذیت میشن. دوستان بیشتر خونه هایی که توسط دولت تخریب شده در این قسمت هستش که واقعا آسیب جدی به منابع طبیعی و زمین ها وارد کرده. همینجور که میبینید آثاری از خونه هایی که توسط دولت خراب شده اینجا هست و متاسفانه هیچ گونه اقدامی برای پاکسازی این زمین ها نکردن. تعداد این خونه ها هم خیلی زیاده و حتی بالاتر هم خونه درست کردن که ما نمیتونیم به اونجا بریم، مسیرش خیلی دور هستش و ماشین هم به اونجا نمیره. الاس خانم چه خبر؟ قابل بده. الان دوستان مشاهده کنید که این نمونه ای از خونه هایی هستش که توسط دولت تخریب شده ولی متاسفانه این زمین ها رو پاکسازی نکردن و خسارات خیلی بدی به زمین وارد کرده. الاس
انا کجشتم الان همینجور که میبینید اون بالاتر یک خونه هست درست کردن. حالا شاید برای شما دوستان سوال باشه که این خونه که اینجا هست چگونه این خونه رو درست کردن و جریان این خونه چیه. الان داخل تصویر که مشاهده میکنید اینجا قبلا یک کارخونه بود. کارخونه متاسفانه تخریب شده و حدوداً مال 50 یا 60 سال پیش بود و این کارخونه فاصلش تا این خونه کم هستش. این خونه در اصل خوابگاه و محل زندگی کارگران کارخونه بوده و اون موقع مجوز داشتن که یک خوابگاه برای کارگرها درست کنن، ولی الان متاسفانه این خونه کاملا متروکه هستش و همینجور که میبینید هیچ گونه در و یا پنجره‌ای نداره و کاملا بخش های هم از اون تخریب شده. همینجور هم که میبینید کارخونه هم کاملا تخریب شده و تعدادی هم از مردم عشایر اونجا اومدن و چادر زدن و دارن زندگی میکنن. پر الناز خانوم هم همراه من به اینجا اومدن. الناز چه خبر، خوبی؟ دانه بومد بوشه در کارتون کارتون بوشه در میخوادم بلده میره دوستان در فصل زمستان اینجا برف خیلی شدیدی میباره. حدودا ارتفاع برف در این منطقه، در این جایی که ما هستیم، حدودا 1 تا 2 متر هم میرسه، چون اینجا یک دشت بزرگی هستش و از سطح دریا هم خیلی فاصله داره و بارش برف اینجا خیلی شدید هستش و واقعا افرادی که میخوان زمستون اینجا بمونن با مشکلات خیلی زیادی روبرو میشن و شاید در سرمای شدید حتی جون خودشون هم از دست بدن. خب دوستان، ما هم کم کم به سمت روستا برگردیم چون هوا داره تاریک میشه و میخواه نمو خب دوستان، ما داریم به سمت خونه میریم و یک موضوعی بود باید با شما دوستان عزیز در میون میگذاشتم و نمیتونستم این موضوع رو داخل خونه پیش مهناز خانم بگم چون از این موضوع هیچ خبری ندارن. حالا بینندگان عزیز در جریان هستید که من از کارم اخراج شدم و درآمدی از جایی ندارم و باید به سمت کار آزاد برم و کارگری کنم. متاسفانه چند وقتی هم که چشمم رو عمل کردم نمیتونم که کار کنم، واقعا شرایط اینو ندارم که کار کنم و باید خیلی مواظب باشم تا چشمم خوب بشه و به همین خاطر که من درآمدی ندارم متاسفانه قبلا یک وام گرفته بودم و چند وقتی است که قسط وام عقب افتاده و نتونستم اونو پرداخت کنم و یک چک هم نزد یکی از کسبه های بازار داشتم که پیش او مقداری وسیله برای خونه آورده بودم
و متاسفانه نتونستم اون تیک رو پاس کنم و اون هم از من شکایت کرده و درخواست داده که پولشو میخواد، ولی متاسفانه من پولی نداشتم پرداخت کنم و پرونده به دادگاه رفته. من این موضوع رو به مهناز خانم نگفتم و دارم تلاش میکنم که این مشکل رو حل کنم. من نظر داشتم که به دانشگاه برم و در رشته مهندسی معماری تحصیل کنم تا بتونم دوباره یک کار پیدا کنم و سر کار برگردم، ولی متاسفانه اگر من به خاطر این بدهی مالی به زندان برم برای من سوء سابقه درست میشه و همین سابقه باعث میشه که نتونم به دانشگاه برم و زندگی من به طرف نابودی بره و واقعا در آینده من تاثیر میذاره و باید هر چه زودتر این پولو پرداخت کنم تا از این چه به زندان برم جلوگیری کنم. من این موضوع رو داخل خونه به شما نگفتم، چون گفتم شاید مهناز خانم متوجه این موضوع بشن و ناراحت بشن و به همین خاطر من به اینجا اومدم تا این موضوع رو با شما دوستان عزیز در میون بگذارم. خب دوستان عزیز، ما به خونه رسیدیم. سلام. خوبی؟ مرحبا. امیر. خوبی؟ خوش خردشون کنه امرا کافر دلت کافر دلم. امیر هنوز خوابه و من از خانم مشغول درست کردن شام هستم. ها؟ خب دوستان عزیز، مهناز خانم برای ما شام آماده کردن و الان باید شام بیارن تا ما بخوریم. امیر کوچولو هم بیدار شد. چی؟ بنده دایی برو بیاریش نه بنده خب ماما همین چه میرونی بنده خمانش بنده بابا همین رو ها میتاری ماما که بسیدش ها؟ میتاری در اوریش نگاه خونده الاز نیفتی بابا. اینو برا با الاز بازی کن. الان هم بغل تکنم بابا. بیا بغلم بیا. امیر بیا.
رخصت ازدواجی سرش بی من خیلی زیر بوی من شوش میشه زبانم نه بیش کنم زبانم ارتان هراش چی؟ کو؟ چی؟ چی میگو؟ میگی چی؟ میتونم نمو خیلی امیر بشونو بخواه بابا بیا بابا بیا بابا مکو بیا بابا بیا امیرو منو بخواه خور بزن هر نمو خیلی ماماسی خیلی نونو بخیر بیا بیتی بیتی نونو بخیر نونو بخیر نونو بخور مکرونه اسمه داغه بخور مکرونه داغه نبی تمام بشینه مامانش باید بشینه کشکی بی باید هم داده شینه ادی نبجی تا مثل شراس و ناس امیر من دست نده یکی من دست نده گوزن جرخه میری ناس بیا بشوس راستی کن نه گوز نشی بیا تو امیر نکن بیا بغل بخواب بیا بغل بیا بغل بخواب بشین بخواه نمو بکلام خیلی گوزنه میشه چه؟ منش نمیگویم چه باش حالا پس چی میخوایست؟ بودرم میخوایی خوشو بخواه دستت نمیزه اسم که رای کنی؟ میزن کلا سرش شد زده خوشو بخواه شو وارد نمیشه امیرشون شیر بخره امیر بخواست شیر بخره ما تموم چیز ما ها؟ خب دوستان عزیز ما شام خوردیم و هنوز خودم در حال شستن ظرف ها هستن امیر و الناز هم مشغول بازی هن وابور وابور امیرو نه برازرش ملیوس برازرش هدی امیر داره قایم میشه و از من میخواد چه پیداش کنم اینا چیکار میکنی؟ اون از لباس رو زازا کن خب دوستان عزیز به پایان ویدیو امروز هم رسیدیم امیدوارم که از ویدیو امروز هم لذت برده باشید لطفا با لایک و کامنت از ما حمایت کنید تا ویدیو بعدی خدا نگهدار